درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. پیرو مسائل گذشته در مورد جنگ اسرائیل و حماس میخواستم به چند تا سوال پاسخ بدم و در مورد چند نکته هم تجزیه تحلیل داشته باشیم و یک مقدار مسائل رو روشن‌تر از همیشه بهشون نگاه کنیم، چون به هر صورت اطلاعات و تجزیه تحلیل های مختلف برای یک انسان خردمند یک منبع بسیار عالی هستش که با کنار هم گذاشتن وقایع، اخبار و تحلیل های مختلف بتونه واقعیت ماجرا رو بهتر درک کنه. در برنامه قبل صحبت کردیم که زوایای حمله حماس رو باید از چند دیدگاه مختلف ببینیم و در موردش توضیح دادیم. حالا در ویدیویی که اگر دوستانی که در یوتیوب همراهی میکنن منشن میکنیم در بالای تصویر، میتونید ویدیوی قبلی رو مشاهده کنید. به یک نکته دیگر میخواستم اشاره کنم که در اتفاقی که در روز شنبه در اسرائیل رخ داد و حماس حمله کرد و یک عملیات بسیار پیچیده رو اجرا کرد و نزدیک به تا به الان 1000 نفر رو در اسرائیل کشت، هیچ کسی از کشورهای مختلف و ابرقدرت‌ها نقش ترکیه و قطر رو بهش نپرداختن. برای این تحلیلمون هم به چند شواهد تاریخی مراجعه میکنیم و باید به این نکات توجه کنیم که در جنگ ایران و به هر صورت داعش در سوریه عملاً حزب الله و ایران علیه مواضع ترکیه و قطر می جنگیدن. همونطور هم که قبلا هم گفتیم مواضع حماس، به قول معروف حماس، انقدر که امروز اخبارهای مختلف رو شنیدیم، حماس بسیار به جریان اخوانیسم نزدیکه و قطر پدرخوانده این جریان هست و اردوغان هم تفکراتش مبتنی بر ایدئولوژی هستش که امروز حماس شکل گرفته. شما اگر نقشه غزه رو نگاه کنید میبینید که از یک طرف توسط مصر محاصره است و از یک طرف هم توسط اسرائیل. مصر و عربستان و امارات که اگر به یاد داشته باشین چند سال پیش قطر رو تحریم کردن، از نظر ایدئولوژی بسیار فاصله دارن با قطر و دشمن خودشون رو جریان اخوانیسم میدونن و همونطوری هم که به هر صورت دوستان میدونن بعد از روی کار اومدن محمد المرسی در مصر، عربستان و امارات هزینه‌ای سرسام‌آوری کردن که سیسی رو علیه مرسی بشورونن و عملا در مصر دوباره کودتا رخ داد و جریانی که میتوانست به واسطه ترکیه، قطر تنگه بر صورت تنگه کانال سوئز رو به هر صورت کنترل کنه و خطر تبادل انرژی برای سعودی ها رو به مخاطره بیاندازه در مصر کودتا کردن. بر صورت تنش میان اسرائیل و ترکیه و قطر یک بحث توی دراز مدته که به نقطه عطفش در سال 2009 میشه اشاره کرد، همزمانی که غزه دوباره محاصره شده بود و کشتی مارمارا توسط ترکیه به غزه فرستاده شد برای شکستن محاصره غزه و طی اون عملیات چندین نفر شهروندان ترکیه کشته شدند و این باعث شده بود که اکثر کشورهای جهان علیه اسرائیل موضع بگیرن و روابط ترکیه و اسرائیل عملا متشنج شده بود که در سال 2015-2016 دوباره این روابط حسنه شد. برای همین نمیتوانیم به طور مستقیم نقش جمهوری اسلامی رو در داخل این قضایا بزرگش کنیم و خیلی جالبه که همونطور که گفتم هیچکی در نقش ترکیه و قطر صحبتی به میان نمیاد. خیلی از کسانی که در شواهد به حال میدانی رو رصد میکنن به این موضوع اشاره کردن که سلاح‌های مدرن امریکایی که به اوکراین فرستاده شده در دست افرادی بوده که به اسرائیل حمله کردن. شما ببینید تجار قطری به واسطه حمایت و نفوذی که ترکیه در اوکراین داره اسلحه‌های مدرن غربی رو به غزه رسوندن. این کار از عملاً
از دست جمهوری اسلامی بر نمیاد. به هر صورت جمهوری اسلامی اگر توانایی چنین عملیاتی رو داشت قبلا طی 43 سال گذشته انجام میداد، ولی خب عملا در پشت پرده جمهوری اسلامی و اسرائیل مواضع مشترکی رو دارن و به هر صورت در بحث کلانتر که اینجا جاش نیست خواهرخوانده همدیگه هستن در منطقه و برای پوشش دادن اتفاقهایی که به نفع هر کدومشون هست حرکات‌های به هر صورت مختلفی رو انجام میدن. برای همین در این بازی جمهوری اسلامی نقش اون پسر بچه‌ای داره که هر کسی هر اشتباهی میکنه تو سر اون میزنه، به عنوان یک مترسک ازش استفاده میکنن. همونطوری هم که دیدیم علی خامنه‌ای همون بدلش امروز صحبت کردش و در مورد این قضیه عملا اعلام کردش که ما دخالتی نداشتیم. حالا این جای بحثی تأمل داره که اینهایی که دم از حمایت از فلسطین و غزه میزنن سر به زنگاه شانه خالی میکنن و از کنش‌های حزب الله هم مشخصه که میلی به شروع به جنگ نداره. به هر صورت گفتیم که حزب الله بعد از معاهده‌ای که با اسرائیل به واسطه چراغ سبز که از تهران بهش داده شد و اون حدود مرزی رو تعیین کردن و منابع گازی رو بر سرش توافق کردن و به خاطر مشکلاتی که در لبنان هست بعیده به جنگ برسه. برشا در سیاست چیزی 100% نمیشه گفت، ولی خب در اون حزب الله هم افرادی هستن که تلاش میکنن حزب الله رو وارد جنگ کنن. در داخل ایران هم هستن. برشا لابی پانتورک به لابی بسیار قدرتمندی هست در داخل جمهوری اسلامی و تلاش میکنه که سناریو رو ایجاد کنه که عملا نقش ترکیه و قطر در همراهی با حماس و کمک به حماس در این قضیه کمرنگ بشه. این در لایه میانی قضیه است که باید بهش اشاره کرد که هیچ کدوم از رسانه‌ها در موردش صحبت نکردن. به هر صورت ترکیه و قطر به خاطر اون هاب انرژی که قراره از ترکیه بگذره تلاش میکنن که تمام خطوط انتقال گاز عملاً به مشکل روبرو بشه و به عنوان تنها صادر کننده گاز به سمت اروپا بتونن برتری خودشون رو در بازی‌های سیاسی داشته باشن. به هر صورت امروز ترکیه بعد از جنگ اوکراین خطوط گازی لولی روسیه، ترکمنستان، قرقیزستان و آذربایجان ازش عبور میکنه و میدانهای گازی که در دریای مدیترانه در حاشیه لبنان، غزه و اسرائیل به هر صورت پیدا شد و کشف شدش و قراردادی که اسرائیل با یونان و قبرس برای انتقال این گاز به اروپا بستش باعث شده که قطر و ترکیه احساس خطر کنن و البته نقش روس‌ها هم در این زمینه نمیتوانیم ازش به هر حال بی‌تفاوت باشیم، ولی خب در یک برنامه دیگه در مورد به هر حال مصالح و منافع روسیه در جنگ صحبت میکنیم و در دایره کلانتری هستش که نقش به هر صورت درگیری یهودی‌ها با یکدیگر در اوکراین و اسرائیل در حلقه بالایی‌تر در موردش بحث خواهیم کرد. ولی خب این نکته‌ای بودش که میخواستم بهش اشاره کنم و جالبه که همه در مورد نقش جمهوری اسلامی صحبت میکنن. جمهوری اسلامی که طی چند ماه گذشته با عربستان رابطه برقرار کرد، تلاش میکنه با مصر رابطه برقرار کنه و به هر صورت این بار نقش جهاد اسلامی در حمله به اسرائیل کمرنگ شده و ایجاد یک بحران میتونستش برای لابی‌های مختلف منافع مختلفی داشته باشه که امروز در مورد قطر و ترکیه گفتیم، در برنامه قبلی در مورد بازی جهانی در موردش صحبت کردیم. ولی خب متاسفانه وضعیت یعنی سیستم خبری جهانی به سمت سوی هدایت میشه که اهداف لابی‌های مختلف تامین بشه و مردم ایران هم به خاطر انزجاری که از جمهوری اسلامی دارن چشم خودشون رو به وقایع بستن و خیلی سخته که بهشون بگیم که مثلا واقعا اصلا جمهوری اسلامی انقدر که آدم کلاش و دوز در درون خودش داره اصلا نمیتواند پولی به اون سمت بره. این پولی که قراره به سمت
به هر صورت غزه هدایت بشه، انقدر ببخشید عذر میخوام لاشخور میونش هست و پولی نمیرسه و اسپانسر اینها عملا قطر هست. البته اون پولی هم که امریکا آزاد کرد شالشو کندن، یعنی اون 6 میلیارد دلاری که هبه شد به بانک‌های قطری هزینه به هر صورت پیاده سازی این الگوریتم در اسرائیل بودش. و در یک بعد دیگه هم امریکا توانست دوباره سیطره خودش رو علیه رژیم به حال نتانیاهو بیشتر کنه. نتانیاهویی که لگد میزد، نتانیاهویی که از سال 2016 تلاش شدش که از زیر سیطره امریکا خارج بشه، ولی خب عملا این اتفاق که رخ داد، این اتفاق در واقع در چندین بعد مختلف میتونست تاثیرگذار باشه که برای امریکا، برای غرب، برای ترکیه و حتی برای جمهوری اسلامی منافعی داشته باشه. ولی خب عملا دوران این گروهک‌های جهادی به اتمام رسیده، همونطور که بر صورت سپاه قدس عملا کمرنگ شد، حوثی‌های یمن عملا کمرنگ شدن، واگنر در بر صورت روسیه کمرنگ شد، حماس و جهاد اسلامی و حزب الله هم باید کمتر بشه و در نظم نوینی که تمام دولت‌ها در اون شریک هستن دیگر هیچ گروهی نمیتواند خارج از به حال سیطره نظام واحد جهانی برای خودش قدرتمند باشه. برای همین اکثر به صورت گروهکایی که خارج از دولت ها هستن کماکان حذف میشن. میگم بزرگترین حذفش هم که حذف قاسم سلیمانی بودش که باعث شدش که سیطره‌ای که به هر صورت سپاه قدس داشت در لبنان، سوریه، یمن عملا از بین بره و شما میبینید که در منطقه یواش یواش این رخدادهایی رقم خوردش. جمهوری اسلامی هم برای اینکه یکی از شروط عربستان و مصر برای ایجاد رابطه برقرار کردن مثلا ایران اینترنشنال نبود، عدم حمایت از جهاد اسلامی بود و کمک کردن برای حذف حماس. برای همین این اتفاقا رقم خوردش. در سطح کلان جهانی بازی ها تغییر خواهد کرد و شخصا به این باور رسیدم که کاخ سفید عملا چراغ سبز داده برای بر صورت محاصره غزه و عملا گرفتن کامل غزه و به واسطه این و به واسطه افکار عمومی جهان عرب احتمالاً قرارداد ابراهیم ملغا میشه یا حداقل رابطه عربستان با اسرائیل فعلا در صورت به حاشیه میره و بعد از انتخابات 2024 که محتملاً دوباره دموکرات‌ها برنده خواهند شد اگر اتفاقی نیفته، مذاکرات صلح فلسطین مجددا آزاد میشه. این بازی هستش که شخصا به هر صورت میبینم برای آیندهش و در این بازی هم خب به هر صورت همه اینها نفع و منافعی دارن. به حال چراغ سبزی که غرب دادش برای پانتورک‌ها و ترکیه یک چراغی بودش که از این ور بتونه حماس را کنترل کنن. به هر صورت بازی پیچیده‌ای هستش و تلاش می‌کنیم در هر برنامه در مورد این مسائل، مخصوصا مسائلی که به روز هستش، صحبت کنیم.